فکر کنید خونه نشستید، بعد به یک باره از بدن خودتون بیرون میزنید و به عنوان یک سوم شخص به همه چیز احاطه دارید. همه چیز رو میتونید ببینید و همه چیز شما رو نمیتونه ببینه. همه کس نمیتونن شما رو ببینن. اتفاقاتی در اون سمت براتون میفته که شاید بازگو کردنش برای افراد باعث بشه که بهتون انگ بزنن. من بیشتر از این باز نمی کنم اون اتفاقی که برای خانم قاسمی افتاده رو و از خودشون میخوام برامون تعریف کنن که دقیقاً این 4 بار چه اتفاقی براشون افتاده. قبل از اینکه شروع کنیم ازتون میخوام برنامه رو لایک کنید. شاید 2 ثانیه وقتتون رو بگیره. لایک میکنید برنامه رو و باعث میشید این برنامه واقعا بیشتر دیده بشه و اینجوری سهم میشید در انتشار این برنامه. خانم قاسمی، ما دوست داریم بشنویم اون چیزی که برای شما اتفاق افتاده رو. سلام علیکم خدمت شما و بینندگان عزیز. خب بنده سن 9 ساله بودم که یه سفری با پدرم به گرگان رفته بودیم همراه خواهرم و برادر کوچیکترم. بعد از مهمونی و اینها که گرفتیم من خوابیدم و هلوهوش نصف شب بود. حس می کردم که اون حالت عادی خواب و سنگینی خواب رو ندارم و بلند شدم، چشمامو وا کردم و یه باره دیدم که روی هوا هستم و اصلا حالت سبکی مثل یک پر رو دارم و اینکه خیلی شوکه شده بودم از این قضیه که خب من فکر می‌کردم یه نوع بازیه، برای خودم عین یه بازی بود و الان 37 سالمه و این قضیه برای خیلی سال پیشه. شروع کردم حرکت کردن روی هوا و عین ابر هی یا عین بادکنک هی این طرف اون طرف میاد، 2-3 دور هی حالت چرخشی چرخ زدم و میخندیدم و خوشحال بودم از این قضیه. ولی وقتی برگشتم دیدم پیکر خودم کنار پدرم هست، یعنی جنازم هست، خیلی شوکه شدم. خب 9 سالم بود و این برای من خیلی غیر طبیعی بود، همچین چیزی ندیده بودم. خب به عنوان یک دهشتی برنامه‌های پخش نمی‌شد که من بگم ذهنیتی داشتم از این، مثلا دیدگاهی که داشتم ذهنیتم بوده و خیلی یک لحظه ترسیدم و شوکه شدم و برگشتم پدرم رو نگاه کردم، رفتم به سمتش، دستمو که به سمتش دراز کردم دیدم عین یک مه دست خودم رو میدیدم که مثل یک مه از پدرم رد میشه و شوکه بودم از این قضیه. و اون طرف اتاق رو نگاه کردم، یک فضای بسیار تاریک بزرگی بود. میدونستم که اگه وارد اون فضای تاریک بشم یه اتفاق دیگه ای برام میفته و میترسیدم از این قضیه. گفتم بهتره برگردم همونطوری که خوابیده بودم و حالا جسمم هست به اون مدلی بخوابم. و وقتی خوابیدم داخل جسمم چند ثانیه بعد بیدار شدم، احساس سنگینی رو داشتم و خودم رو بیشگون گرفتم که ببینم که درد میگیره یا نه و متوجه شدم که روح از بدنم جدا شده بود و برگشته بود. ولی به خاطر سن کمی که داشتم فکر میکردم این یک خوابی بوده یا یک مثلا چیز عادی بوده و به خاطر سن بچگیم بهش توجهی نداشتم. وقتی که بزرگتر شدم متوجه شدم که پس اون جریانی که بر من تو سن 9 سالگی اتفاق افتاده بود این خروج از بدن بوده، با اینکه اون لحظه این رو میدونستم ولی خب چون تجربه‌ای نداشتم و چیزی تو سن 9 سالگی هستم، بچه‌ها به اینجور چیزا توجهی ندارن. گذشت تا سن 14-15 سالگی. این رو میخوام ضمیمه قبل از تعریف کردن این تجربه مرگ کوتاه هم تو سن 15 سالگی کنم که بنده هیچ شناختی از اهل بیت نداشتم. ما تو سیستان زندگی میکردیم. خب محیط سیستان الان شاید به روز سر شده و دست میان بیرون و مراسم عزاداری میگیرن، اما تا قبل از اون توی دهه 60 اصلا من جز مسجدی که پدر بزرگم میدیدم میرفت میومد شناخت دیگه ای نداشتم.
و اصلا شناختی از اهل بیت و اینها نداشتم. وقتی که از سن 7 سالگی وارد تهران شدیم، اومدیم تهران سر، من اولین بار اونجا دسته اهل بیت رو دیدم که سن هوروش 7 ساله بودم. اولین بار بود که دسته رو میدیدم و اسم امام حسین رو میشنیدم و بازم به خاطر سن بچگیم توجهی نداشتم تا 14-15 سالی که یک مقدار بالاخره بالغتر میشه، آدم متوجهتر میشه نسبت به محیط اطرافش. توی کرج که زندگی میکردیم توی خیابون، بازم تا اون موقع من اصلا شناختی نسبت به اهل بیت نداشتم و فقط میدیدم که مردم میرن عزاداری میکنن. مادر من میرفت ولی اینطوری نبود که بیاد برای ما تعریف کنه، ما میرفتیم بیرون بازی میکردیم. و اینکه من توی خیابون اسم حضرت ابوالفضل رو شنیده بودم و اسم امام حسین، ولی هیچ گونه شناختی راجع به این خانواده و اینها نداشتم. فقط میدیدم خانم ها گریه میکنن، عزاداری میکنن و میگن یا امام حسین مثلا این مشکلمو حل کن، یا امام حسین مثلا بچه‌مو شفا بده. به خاطر همین دلیل تا حالا پیش نیومده بود، یعنی محیط خانواده ما به صورت کل یک محیطی هستن که تو شرایط جامعه با اهل بیت آشنا شدن. اگر نه توی خیابون یا تو هیئت و مسیرشون نمیخورد، به هیچ عنوان هیچ آشناییتی نداشتن، مخصوصا خانواده مادری. من به واسطه این اسم‌هایی که تو خیابون یاد گرفته بودم تو سن 14-15 سالگی، به خاطر سرماخوردگی شدیدی که داشتم استراحت کردم توی اتاق و یک لحظه حس کردم خیلی دیگه مثلا حالم داره بد میشه و تب دارم و دیدم که از سقف عبور کردم، از سقف اتاق به یک باره عبور کردم و دارم میرم بالا به سمت آسمون و خیلی ترسیدم چون اصلا نمیدونستم داره چه اتفاقی برام میفته و سعی کردم یه دونه تیر برق کنار خونم بود، سعی کردم دستمو دراز کنم و بازم اون دستمو به حالت مه میدیدم، دستمو دراز میکردم از سمت تیر برق رد میشد و این منو ترسید، میخواستم خودمو نگه دارم و حتی قشنگ یادمه که من حالت کج شده بودم، پاهام به سمت بالا بود، سرم و دستام به سمت تیر برقه بود که مدام میکشیدم که مثلا برم به سمتش و آروم آروم هی داشتم بالا میرفتم، سقف خونه ها رو میدیدم، محیط اطراف رو میدیدم، اما خونمون رو نمیدیدم که مثلا دیواری نباشه، دری نباشه، محیط خونه نه، ولی بالای خونه رو به صورت کامل میدیدم و چون شب بود بیشتر ترسیده بودم و اینکه گفتم خب کجا دارم میرم و چیکار کنم. اون لحظه یاد اون خانمایی میافتادم که کنار دسته عزاداری هی قسم میخوردن و یک لحظه گفتم خدایا شما رو به حضرت ابوالفضل قسم میدم که منو برگردون. من چون شنیده بودم این رو و شنیده بودم همیشه یه گوسفندی نذر میکنن، گفتم که خدایا شما رو به حضرت ابوالفضل قسم میدم که من رو برگردون و من یه گوسفند نذر میکنم، منو از این حالت در بیار. و به سرعت به جسمم برگشتم و وقتی که بلند شدم نشستم خیلی سردم بود، به شدت یخ زده بودم، با اینکه پتو اینها داشتم. بدو رفتم توی اتاق به خواهرم و دامادمون که نشسته بودن گفتم که من مرده بودم، شما اصلا متوجه نشدین که من حالم انقدر بد شده. و خواهرم گفت خیلی رنگ صورتت پریده و آره انگار مثلا یه اتفاقی برات افتاده و دیگه آبقند و اینها دادن و دیگه برگشتیم به زندگی عادی. تا سن 19 سالگی 18 سالگی که من توی خیابون راه میرفتم و دسته ها رو میدیدم تو محرم و اینها، من خیلی دوست داشتم اهل بیت رو بشناسم و تا حالا پیش نیومده بود وارد هیئتی بشم و اینکه چون دوست داشتم اونا رو بشناسم کسی هم نداشتم، یعنی اصلا تو اطراف من خانواده من اصلا جوری نیستن که قرآن فقط به عنوان یک نماد توی خونه ما بود که الان تو خونه خیلی همونم پیدا نمیشه و خیلی دوست داشتم اینها رو بشناسم ولی خب نمیدونستم اصلا از چه طریقی باید با اینها آشنا بشم، محیط آموزشی ندارن راجع به این مسائل. تا اینکه با یک همسرم آشنا شدم و به واسطه ایشون
گفتم که من چون میخواستم با ایشون ازدواج کنم و خیلی ایشون رو دوست داشتم، رفتم به زیارت مشهد. اولین بار که نبود، سومین بار بود، ولی خب زیارت‌های قبلی فقط برای مثلا سرگرمی بود که با خانواده رفته بودیم. رفتم به زیارت مشهد، باز هم اونجا یک مقدار کسالت داشتم به خاطر ناراحتی‌هایی که پیش اومد. رفتم شمال، خونه دایمینا مدتی اونجا بمونم. وقتی خونه دایم رسیدم استراحت کردم و نمازم اینها رو خوندم. اینو بگم که توی این تایم آشنایی با همسرم و رفتن به مشهد و رفتن به شمال، من توبه کرده بودم و همسرم خیلی کمک میکرد که مثلا صحبتی مثلا میگفتش که خیلی خوبه آدم خوب باشه و حتی من نماز خوندن رو بلد نبودم، به واسطه ایشون مثلا سوال میکردم چیکار کنم، اینو چجوری وضو چجوری بگیرم، از ایشون میپرسیدم. و وقتی که داخل شمال نمازم رو خوندم، خونه زن دایمینا نماز صبحم خوندم، رفتم روی تخت خوابیدم. و وقتی خوابیدم یعنی که دراز کشیدم، منظورم اینه به محض اینکه دراز کشیدم من روی تخت، 1 ثانیه یا 2 ثانیه بود چشمامو که بستم، چون انسان اگه بخواد بخوابه هی باید چپ و راست کنه، بالاخره فکر کنه دیگه، مگه اینکه خیلی کارهای سخت باشه که تا چششو بذاری 1 2 3 خوابش ببره. ولی من اینجوری نبودم، استراحت داشتم و داخل خونه بودم، کاری هم کرده بودم که از شدت خستگی یک بار خوابم بره. اصلا هم این اخلاقو ندارم. به محض اینکه چشمامو بستم، یک لحظه دیدم از توی دیوار یک در چوبی پدیدار شد، یک خانومی اومد تو. اینو میخوام بغل تجربهم بذارم توضیح بدم. یک بار توی فیلم هایی که از تجربه کنندگان خانوم توی خارج دیدم، هم یک خانومی هم دقیقا مثل من بود که روی صندلی توی کلیسا بود که دری براش باز شد و یک فرشته اومد، حالا فرشته عذاب بود البته، اومد و ایشونو به داخل کشید. دقیقا هم یک همچین صحنه برای من پیش اومد. من به محض که یک لحظه ولکمو گذاشتم، 1 یا 2 ثانیه نشد که دیدم داخل دیوار یک در چوبی رنگ بود و یک خانومی از در رو وا کرد اومد تو و من اصلا احساس شوکه شدن نداشتم تو اون لحظه. تحت هیچ شرایطی ترس نداشتم، احساس می‌کردم دوستم اومده تو. و وقتی که این خانم اومد تو به من گفت بلند شو بریم با هم، و من بدونی که نه بگم مثلا ناراحتی کنم، بلند شدم پشت سرش رفتم. میگم احساس میکردم ایشون خیلی وقت ایشون رو میشناسم. و اینکه شونه به شونه اون خانم من داشتم باهاش راه میرفتم. دختر خانم طورش 16 17 18 سالش بود، در این هور و هوش، و هم سن و سال خودم بود، دقیقاً همون موقع من 18 سالم بود. و اینکه وقتی که داشتیم با هم اون بیابون رو رد می‌کردیم، داخل بیابونی بودیم کلا، یک آقایی کنار چند تا خیمه ایستاده بود و من ایشون به حالت سلام، چون عبا بسته بود، عمامه بسته بود به سرش، یه عبای عربی بلند کرمی رنگ و نه خیلی نو مثل این هایی که حاج آقا میپوشن، خیلی نو براق و اینها، نه خیلی کهنه و کرمی رنگ، و یه دونه هم عمامه سفید نه اون هم کرمی رنگ دور سرش بسته بود و روی صورتش اینطور کشیده بود که فقط چشماشون معلوم بود. و بنده وقتی به ایشون رسیدم ناخودآگاه می‌خواستم که مثلا سلام بدم، ایشون حالت اینطوری سرشو پایین داد و من ایشون رو، من هم به چشمام اینطوری کردم، یعنی از روی خجالت و اینکه مثلا نمیتونستم که باهاش سلام بدم، از روی خجالت یا اون ابهتی که ایشون داشت، بنده اصلا نمیتونستم کلمه حرف بزنم و رد شدیم و تو دلم به ایشون سلام دادم. بعضی اوقات میشه آدم یه شخصی میبینه ایشون انقدر بزرگ، انقدر جذاب هست، آدم از روی خجالت یا ابهت نمیتونه به این شخص سلام بده، حالت خجالت زده سرشو میاره، ولی نیتش سلام کردنه. دقیقاً هم همین حالت برای ما مثلا شکل گرفته بود و از ایشون رد شدیم، رسیدیم دم در خیمه ها، شلوغ بود، چند تا خانم بودن، بچه بود، پسر بچه بود و یک خانمی بود که
کلا لباس چادر مشکی عربی رو سرش عربی بسته بود و چادر عربی انداخته بود روی سرش و صورتش آفتاب سوخته شده بود، یک مقداری خاک روی چادرش نشسته بود و اینکه تا من رو دید دستاشو باز کرد و گفت دخترم خیلی وقت منتظر شماییم، چرا دیر کردی، چرا دیر اومدی، با لحن دوستانه، با لحن مادرانه. یعنی شاید تا حالا حتی مادر من اینطوری در منو بغل نکرده بود و این حرفو انقدر با محبت به من نزده بود و انقدر محبت داشت این خانم. وقتی که بنده رو بغل کرد، من تا حالا همچین حسی و نسبت به هیچ کس، میگم حتی به مادرم، نداشتم و چند دقیقه منو فشار داد توی آغوشش و محکم فشار میداد که چرا دیر اومدی و ما خیلی وقت منتظرتیم و از این حرفش خجالت کشیدم و متوجه بودم منظورش اینه که چرا دیر اومدی سمت ما، باید زودتر از اینا مثلا مسیرتو پیدا میکردی. بعد از اون منو دعوت کردم به خیمه و همراه اون دختر خانمی که با هم بودن وارد خیمه ها شدم و دیدم که جلوی خیمه ها طوفان خاکی یا شلوغی عجیبی پیش اومد. یه خاکی بلند شد و خانمی که جلوی خیمه بود همراه چند زن دیگه و کودک، اونها سراسیمه شروع کردن به حالت عربی طور به بدنشون و به پاشون میزدن که وای حسین کشته شد، وای حسین کشته شد. من حتی تا اون لحظه متوجه بودم که این حالت یک حالت روحانی هست، ولی هیچ کدوم از اون خانم ها رو نمیشناختم. وقتی که اون لحظه پیش اومد، من هم ناخودآگاه تو اون صحنه شروع کردم داخل خیمه سینه زدن و اون ذکر رو تکرار کردم و خیلی غمناک بود، خیلی غمناک بود و بنده سمت راست و چپمو که نگاه میکردم دختر بچه‌ای رو دیدم که اون هم این کار رو میکرد. آقا پسر 14 ساله 13 ساله دیدم که لباس رزمی آهنی پوشیده بود، لباسش بهش بلند بود، یعنی اون کلاه خود اینها نداشت و این لباسی که پوشیده بود تا روی زانوش اومده بود که توی این دسته های عزاداری بعضی اوقات میپوشن آقایون، اشعاری میخونن و اون لباس ها رو میپوشن به اون صورت، ولی خیلی بلند بود. حتی اون لحظه تو ذهنم با اینکه ایشون نگاه میکردم تو ذهنم بود که لباسش بهش خیلی بلنده. من اصلا ایشون رو نمیشناختم، اون دختر خانم رو نمیشناختم، اون خانم رو نمیشناختم و هیچ کدوم از این اشخاصی که کنار خیمه بودن و اصلا شناختی نداشتم. با اسم امام حسین که فقط میدونستم ایشون شهید شده و یه آقایی هست حضرت ابوالفضل ایشون حاجت میده، در این حد. حتی ما زیارت هم میرفتیم فکر میکردیم خب یه امامیه، یعنی اینجوری نبود که من بدونم این خاندان کیان، چی کار کردن، چه کارهایی برای ما کردن و چه معجزاتی دارن. اصلا هیچ گونه شناختی نداشتم. و بعد از اون که تجربه رو پیدا کردم، خب مسیرم به کلی عوض شد و اصلا زندگیم کلا تغییر کرد. حجاب دار شدم، نمازخون شدم و ازدواج کردم با همون همسرم که راهنمایی میکرد و اینجوری بود که وقتی وارد هیئت میشدم با همسرم میرفتیم هیئت. دوستی داشتم تو هیئت تعجب کرده بود، میگفت تنها کسی که فکر نمیکردم یک روزی تو هیئت ببینم شما بودی. مثلا اصلا فکر نمی‌کردم شما رو تو با چادر ببینم و تو این شرایط ببینم و خیلی هم صمیمی شده بودیم با هم دیگه. و توی هیئت که میشستن روزه میخوندن، بنده هی وسط روزه این بنده خدا رو پاشو هی تکون میدادم، میگفتم خب این که میگه زینب این کیه؟ میگفت این مثلا خواهر امام حسینه. گفتم چرا اینجوری شده؟ میگفت اینجوری توضیح. وقتی ایشون توضیح میداد تازه من میفهمیدم اون شخصی که توی خواب توی عالم مرگم دیده بودم، دیدم که ایشون حضرت زینب بوده و من نمیدونستم این دم در خیمه این شرایطی که پیش اومده ایشون این بوده. و وقتی روزه مثلا حضرت زینب تموم میشد و مثلا روزه حضرت قاسم میرسید، من میفهمیدم اون پسر بچه‌ای که من دیده بودم زرهش بهش بلند بود، فکر کنیم وسط روزه مثلا این رو میدیدم و شوکه میشدم که مثلا
همچین چیزی رو دیدم و اون لحظه نمیشناختم اینها رو. و افراد دیگه که داخل خیمه بودن، حالا بعضیشون رو نشناختم ولی توجه داشتم که توی روزه ها شاید ایشون این شخص باشه. و امام حسین رو همچنین من اصلا نمیدونستم که اون شخصی که بنده دیدم امام حسین بوده و هنوزم که هنوز تعریف چشممه و خیلی لحظات هم شیرینی برای من بود توی روزه ها که لطف اهل بیت بوده و هم لحظات خیلی سختی برای من بود که من اینها رو دیدم و الان داره جلو چشمم تجسم میشه. و تجربه بعدم در سن 34 سالگی دوران کرونا بود که پسرم 2 سالش بود. تازه از شیر میخواستم بگیرمش، به واسطه اینکه توی معدم توی صفرام سنگ‌های بسیاری بود، یه عمل صفرا داشتم توی بیمارستان سجاد شهریار و بعد از عملم خیلی حالم متوسط بود، هم حالم خوب بود هم حالم بد، اما چون خیلی دلتنگ پسرم بود میخوام بیام خونه و منو زودتر برسونین خونه و پرستار گفت باید بیشتر بمونی. من قبول نکردم، گفتم نه من میخوام فقط زود برم. کرونا هم بود و خیلی پسرمون ندیده بودم و ترسیده بودم که مثلا مبادا اینجا مریض بشم و بدتر بشه جریان. وقتی وارد خونه شدم حالم چند ساعتی نامساعد بود تا بعد از ظهرش. بعد از ظهر ساعت 7 ها همسرم یه ذره فیرینی داشت گرم میکرد که بیاره به من بده. توی آشپزخونه بودن و من احساس کردم که پلکم خیلی سنگین داره میشه و حس بی‌حسی بهم دست میده و یک لحظه دیدم که بالای سقف کنار اوپن آشپزخونه و دارم به سمت پایین بدنم و نگاه کردم دیدم من بالام. اون لحظه متوجه شدم که من از بدنم جدا شدم و خیلی سبک بودم و بچه هامو شروع کردم صدا کردن. گفتم مثلا پسرم صدا کردم محمد حسین محمد حسین، دخترم صدا کردم و خیلی شاید بالای 20 بار 30 بار بلند بلند صداشو میکردم. این لحظه خیلی لحظه سختیه برای کسی که از بدنش جدا میشه، واقعا لحظه سختیه وقتی هی دیگران رو صدا میکنه و دیگران اصلا متوجه نمیشن که مثلا ایشون چی میگه و این خیلی سخت بود برای من که توجه بچه همو نداشتم و دیدم که پسرم داره میدوه میخنده با دخترم و اون لحظه گفتم خب ببین من این همه اینا رو صدا میکنم، اینا به من توجه ندارن و دارن میگن و میخندن. یک لحظه احساس کردم یک نفر اومد پشت سرم، یک موجود خیلی بزرگ، با اینکه روم به بچه هم بود ولی حس میکردم میبینمش، چهرهشو نمیدیدم. یک آقایی بود جثه‌ش 3-4 برابر من، انقدر که حضورشو و این جسم بزرگشو تو پهنای شونه هم خیلی بیشتر بود حس میکردم و دستاشو انداخت دور بازوهای من. هر یه انگشتش به قطر خیلی بزرگ بود، انقدر که وقتی که داشت انگشتاشو میذاش روی بازوی من دونه دونه انگشتاشو حس میکردم و کل بازو و دست من رو گرفته بود. من اون لحظه بدن خودم رو نمیدیدم و فقط یه جاها رو میدیدم، اصلا هیچ، با اینکه حس میکردم دستش رو بدنم گذاشته ولی هیچ توجهی به بدنم نداشت. اینکه به من گفت خداحافظی کن بریم. وقتی این رو گفت دلم خیلی شکست و تنها دلیلی که تونستم دل بکنم و برم اون با صدای بم گفت، صداشم میپیچید توی فضا که خداحافظی کن بریم. و وقتی این رو گفت یک لحظه به دخترم و پسرم نگاه کردم و دستم رو اینطور تکون دادم که خداحافظ مامان، خداحافظ من دارم میرم. و اون لحظه هر بار میگم حالم بد میشه و اون لحظه خیلی سخت بود. خنده پسرم باعث شد که من بتونم برم و خنده پسرم باعث شد که من بتونم برم و
به یک آن پلک زدن مثل اینکه شما شبکه رو عوض میکنین یا چشمتون رو میبندید باز میکنین. من دیدم توی خلأ تاریک هستم، یعنی حس کردم که منو کشید برد بالا و داخل یک خلأ تاریک بودم و اونجا مدت ها بودم. یک هفته خودم یقینا میدونم که یک هفته من اونجا بودم و توی اون یک هفته هی شیون و زاری میکردم، هی داد و بیداد میکردم، هی ناله میکردم خدای منو برگردون، خدای منو ببخش. و این الان یادم اومد که وقتی که داشتم میرفتم بالا عین یک انسانی بودم که انگار توی دنیا تنهاست و وسط یک بیابون تک و تنها بدون هیچ داشته‌ای رها شده. و قشنگ یادمه که وقتی فرشته داشت منو لحظه خدافزی تا اون فضای تاریک میبرد، گفتم وای من دارم میرم، خدا رو ببینم. میدونستم که فوت کردم. وای من دارم میبینم خدا رو ببینم و هیچی ندارم. با اینکه خب من یه مقدار توبه کرده بودم و به خودم، ما که بالاخره قدیس نیستیم، اشتباهاتی حتما داریم و خیلی ناراحت بودم و این حس تنها که توی بیابون تنهایی و هیچ کس رو نداری و هیچ هم نداری، یعنی هیچی برای ارائه نداری. این بود سخت‌تر از خدافزی از پسرم و دخترم بود و خیلی سخت‌تر از اونا بود. یعنی اون اگه درجهش 2 باشه 3 باشه، این درجهش میلیارد بود که داری میری معبودتو میبینی دستت خالیه، هیچی نداری. حالا اون چیزهایی هم که داشتم و اصلا روشون حساب نمی‌کردم، میگفتم خب اونها برای خودم بوده. و وقتی رسیدم به اون خلأ، به اون تاریکی، که عمق داشت و اینجوری نیست که یه اتاقی باشه در بسته، شما محیط اتاق میدونی، در که بسته باشه میدونی مثلا چند متره، ولی عین این مونه که شما داخل فضا باشی و مثل یک فضانوردی که داخل فضای تاریک رها میشه، عمق داره و همه جا رو با اینکه تاریکه میتونیم ببینیم. و اینکه اونجا خیلی مدت طولانی بودم، تو اون تایم عذاب میکشیدم. عذابم این بود که تنها هم، هیچی رو ندارم، حبسم، اصلا هیچی معلوم نبود و این باعث میشد که خیلی ناراحت باشم، خیلی داد و بیداد میکردم و یک لحظه فکر میکنم که عنایت خدا بود و این رو میدونستم. قبل اینکه این رو بگم، این رو میدونستم که اینها دارن پرونده من رو بررسی میکنم برای آینده، که بدونم من برگردم یا اینکه بمونم. این حس رو داشتم که دارن، از برگشت خبری نداشتم ولی این حس رو داشتم که میدونستم که اینها دارن پرونده منو بررسی میکنن. این بهم آگاه بودم نسبت به این موضوع. ولی با این مدت، یک هفته‌ای که من اونجا بودم، خیلی برام سخت بود. یک لحظه بهم انگار الهام کردن دوباره خدا رو قسم بده به حضرت عباس. خب دیگه اون موقع شناخت داشتم نسبت به ایشون، خانواده ایشون، و اونجا از ته دل خدا رو قسم دادم به مقام حضرت عباس و اینکه شخصی میتونه تو اون لحظه این کلمه رو یادش بیاد، این کلمه رو به ذهنش بیاد که حضرت عباس رو قسم بده یا خدا رو صدا کن، اینها باز به اجازه خود خداوند متعاله. یعنی کسی که تو طول زندگیش ارتباط داشته باشه با اهل بیت، بتونه با اونها ارتباط بگیره، حالا هیئت بره، روزه گوش بده، زیارت عاشورا بخونه، این کارها رو بکنه، 100% مطمئن باشین توی اون دنیا حتی اگر عذابش به اندازه 1 روز باشه، 1 هفته باشه مثل مال من، رها شده باشه تو اون عمق تاریکی، باز هم بهش عنایت میشه. یعنی اینجوری نیست که شما رو رها کنن و این لطف خدا نسبت به شیعیانشه. وقتی که گفتم خدایا شما رو قسم میدم به حضرت عباس و مجددا گفتم خدایا من اگه برگردم یه گوسفند نذر میکنم مثلا دوباره بکشم، من رو برگردون، مثلا من رو برگردون
که بتونم کار خوب انجام بدم، اینجوری دست خالی نیام. و اون لحظه مثلا دیگه بچه‌مو فراموش کرده بودم، چون اینقدر غم خودم زیاد بود و اینقدر درد خودم زیاد بود و هیچی نداشتم برای ارائه نسبت به پروردگار خودم. این باعث شد که من این حرفو بزنم که خدایا من رو برگردون که بتونم برای شما کاری بکنم، حداقل یه چیزی بیارم برای ارائه خودم. و اون حالت شرمندگی که پیش خدا میخوای بری، آدم یکی کسی که خیلی کمکش کنه تو دنیا چجوریه وقتی میبینیش حس میکنی خیلی خجالت زده ای، چقدر این به من خوبی کرده، چقدر دست منو گرفته. این حس رو میلیاردها برابر کنین برای خداوند. آدم میگه وای من دارم میرم پیش خالقم، همه هستیم هیچی ندارم، کسی که اصلا مادر داده، پدر داده، خانواده داده، به من روح داده، من هیچی ندارم و این خیلی سخت بود. و وقتی که برگشتم به یک آن دیدم توی جسمم و روی همون مبلی که دراز کشیده بودم دیدم همسرم دستشو گذاشته روی شونم، هی داره تکون میده، چشماش پر اشک بود. دخترم و پسرم پایین تر از همسرم کنار پام وایساده بودن و همشون بغض کرده بودن و همسرم گفت چند دقیقه است من دارم تو رو تکون میدم و اصلا جوابی از سمت تو نمیشنوم، چته چی شده؟ و من لحظه که میخواستم صداشو اول شنیدم و چشمامو به سختی باز کردم، واقعا به سختی باز کردم و گفتم که چیزی نیست، من رفتم و لطف خدا بوده که من برگشتم. و همسرم گفت من دارم چند دقیقه صدات میکنم و اینکه تو جواب ندادی من خیلی ترسیدم و متوجه شد که بنده مثلا خروج از بدن داشتم و لطف خدا بوده. و تجربه هم خوبی بود هم سنگینی بود برای من. بعد از اون هم سعی کردم بهتر بشم، اما خب انسان و جایز الخطا.